سلام، من الی هستم. خیلی خوش اومدید به کانال جنایی خودتون. خیلی خوشحالم که یه فرصتی پیش اومد تا بتونیم راجع به قتل‌های کلبه شماره 28 صحبت کنیم. خیلی پرونده مرموزیه، خیلی زیر و بم و جزئیات داره، پس خوب حواستون رو جمع کنید، یه لیوان چای بریزید. امروز پرونده‌ای که براتون انتخاب کردم خود من رو خیلی کنجکاو کرده بود، مثل فیلم‌های ترسناک سینمایی که یک درد خوشایندی دارند که شما رو همش دنبال خودشون میکشند. نمیدونم، جوش خیلی عجیبه، یه جو دهکده توریه، یک دهکده تارک دنیای دور از دسترس. خیلی سختشونه تا قاتل یا قاتلین رو پیدا کنن. خیلی مرموزه، یعنی هر چیزی که اتفاق میفته مرموزه. مرموز بودنش منو کشته. لطفاً یادتون نره که کانال رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید، برای دوستاتون مخصوصا اونهایی که به این ژانر علاقه‌مند هستن بفرستید و لطفاً آیکون زنگوله رو هم روشن کنید تا براتون نوتیفیکیشن های این کانال برسه. خودم خیلی هیجان دارم برای این پرونده. بریم شروع کنیم. به ایالات متحده میریم، در کالیفرنیای شمالی. شخصیت اول پروندمون سوزن نام داره که اون رو به اختصار سو هم صدا میزنند. زمانی که این پرونده اتفاق میفته، سوزن با همسرش یعنی جیمز شارپ خیلی مشکل داره و مادر 5 تا فرزنده. اونها خیلی سعی کردند که رابطه‌شون و ازدواجشون رو نجات بدند و نگه دارند، اما متاسفانه موفق نشدند، چون این اواخر سوزن و جیمز اهداف مختلفی داشتند و راهشون داشت کم کم از هم جدا می شد. بعد از کلی درگیری بین این زوج بالاخره تصمیم می گیرند که بهترین تصمیم رو برای فرزندانشون بگیرند که کم هم نبودند، 5 تا فرزند داشتند و از هم دیگه جدا بشند. سوزن میخواسته حضانت هر 5 بچه رو بر عهده خودش بگیره. خب برای سوزن خیلی سخت بوده که مادر سینگل باشه، مادر مجرد باشه و نمیتونسته جای مناسبی پیدا کنه تا بچه‌هاش رو بزرگ کنه. از این روی برادر سوزن تصمیم میگیره که بهش کمک کنه. پس خانواده شارپ یک نقل مکان بزرگ انجام میدن. یک نقل مکان قطعی از کنتیکات در کالیفرنیای شمالی به یک شهر کوچیک کوهستانی به نام کدی. همونطور که گفتم برادر سوزن یعنی دان میخواست به سوزن کمک کنه. اون زمان دان در کدی زندگی میکرد. نمونه بارز یک روستا یا یک شهرستان کوچیک بود که درش روزانه هیچ اتفاقی نمیفته، خیلی جای منزوی، ایزوله شده و آرومیه و همه روزهاش شبیه همدیگه هستند. اگر کسی میخواست از هیاهوی دنیای بیرونی خودش رو ایزوله کنه، حتما این شهرستان رو انتخاب میکرد. سوزن هم اگر به خاطر برادرش دان نبود، هرگز به کدی نمیرفت. شما تصور کنید که کدی انقدر کوچیک بود که سوزن در ابتدا موفق نمیشه که حتی یک خونه اونجا پیدا کنه. خونه که نه، همه خونه های کدی به حالت کلبه بودند. مواد اولیه ساختشون از چوب بود و کلبه کنار همدیگه قرار داشتند توی این روستای کوچولو و تمام اون کلبه ها در اون زمان اشغال بودند. پس سوزن مجبور میشه که بره و در کمپر یا در تریلر برادرش که در نزدیکی کدی پارک شده بود زندگی کنه، در جایی به نام کوینسی که یکم با کدی فاصله داشت. سوزن و 5 تا بچهش میرن و توی این تریلر زندگی میکنند و منتظر بودند که بهشون یه کلبه بدن. خلاصه این که کدی نقطه شروع برای زندگی جدید سوزن و بچه ها بود. فرزندانش شامل جان 15 ساله، شیلا 14 ساله، تینا 12 ساله، ریک 10 ساله و گریگ 5 ساله بودند. همه میگن که سو مادر بسیار مهربون و مراقبی بود، بسیار آدم امنی بود و دختر بزرگترش یعنی شیلا با اینکه فقط 14 سال داشت، با توجه به شرایط فعلی مادرش خیلی بهش کمک میکرد تا امور برادرهاش رو اداره بکنه. جان پسر بزرگتر سوزن برخلاف خواهرش خیلی سرکش بود، شلوغ میکرد، مثل تمام نوجوانهای 15 ساله دغدغه‌های نوجوانهای 15 ساله رو داشت و کلاً آدم آسی بود. همه
تینا یه 12 ساله رو خیلی زیبا و مثل یک فرشته ترسیم میکنند. 2 پسر کوچیکتر یعنی ریک و گریگ رو مثل برادر بزرگترشون جان سرکش ترسیم میکنند برای اینکه بچهای کوچیکتر مخصوصا پسرها از برادر بزرگترشون الگو میگیرند. اما سر جمع بچه‌های خیلی خوبی بودند، مخصوصا بعد از اون همه چالشی که در مدت کوتاه توی زندگی باهاشون مواجه شده بودند. جدایی والدینشون، نقل مکان به یک مکان دور افتاده، اما با تمام این اوصاف خیلی خوب داشتند با مشکلات کنار می اومدند و خیلی هم زود به دهکده کدی وابسته میشن. بعد از یک مدتی بالاخره دان برای سوزان و بچه ها یک کلبه دست و پا میکنه. یک کلبه به نام کلبه شماره 28. اینجاست که بچه ها و سوزان از کمپر یا تریلر به این کلبه نقل مکان میکنند و خیلی خوشحال بودند چون جاشون هم بزرگتر شده بود. با اینکه اونجا یک شهرستان کوچولو بود، یک دهکده کوچولو بود، ولی بچه‌های زیادی اونجا وجود داشتند که همگی تو فضای باز بازی می‌کردند، توی جنگل و فضای سبز اطراف دهکده و بچه‌ها کلی دوست پیدا می‌کنند. از جمله دوستی‌ای که توی این روستای جدید تشکیل شده بود، میشه به دوستی دختر بزرگ خانواده یعنی شیلا اشاره کرد که با همسایه‌های کلبه بغلی یعنی کلبه شماره 27، اینها خودشون 28 بودن، همسایه‌هاشون شماره 27 بودند. کلبه خانواده سیبالت میشه اشاره کرد، با دخترشون دوست شده بود، با پسرشون روابط خوبی داشت و خیلی باهاشون رفت آمد میکرد. در 11 اپریل سال 1981 خانم سوزان همراه با دختر بزرگ شیلا به دنبال پسرش یعنی جان، پسر بزرگترش میره که همراه دوستش دینا وینگیت به کوینسی رفته بودند. کوینسی یادتونه همون جایی که تریلر خانواده شارپ قبل از اینکه به کدی نقل مکان کنن اونجا بود. کوینسی حدود 5 مایل دورتر از کدی بوده. همه با هم میخواستند در کدی نهار بخورند و کمی بعد از ساعت 3 حدود ساعت 3:30 دوباره جان و دوستش دینا تصمیم میگیرند که به کوینسی برگردند، چون اون شب در جایی به نام اوکلند کمپ که نزدیک کوینسی بوده به یک مهمونی دعوت شده بودند. دیگه نوجوان بودن، میخواستن برن پارتی کنن. عوضش شیلا دختر بزرگتر شارپ ها یه قرار ملاقات با خانواده سیبالت داره، یعنی با کلبه بغلی شماره 27. قرار بوده که اون شب سوزان همراه با یکی از پسراش یعنی ریک که 10 سالش بوده و پسر همسایه‌شون که همسن و سالای ریک بوده یعنی جاستین سمارت توی خونه بمونن. شیلا قرار بوده که حدود ساعت 8 از کلبه خودشون خارج بشه و به کلبه بغلی، کلبه همسایه‌شون خانواده سیبالت بره و تمام شب رو یک شب دخترونه با دختر خانواده اونها یعنی لیشا بگذرونه. از اون طرف تینا دختر دیگه خانواده از قبل توی خونه خانواده سیبالت بوده و داشته اونجا تلویزیون نگاه می‌کرده، چون توی کلبه خودشون تلویزیون نداشتند و ساعت 9:30 شب از کلبه اونها به خونه خودشون برمیگرده. خلاصه اینکه بچه‌های همسایه‌ها تو خونه اینا بزرگ می‌شدن، بچه‌های خانواده شارپ هم تو خونه همسایه‌ها بزرگ می‌شدن، یعنی همه پخش و پلای همدیگه بودن دیگه تو دهکده. انقدرم این پرونده اسم زیاد داره، کاراکتر زیاد داره که امیدوارم گیج نشید. یعنی علنا دست جمعی داشتن بچه بزرگ می‌کردن. اون ضرب المثل بود همسایه‌ها یاری کنید، اینجا صدق میکنه. همسایه‌ها یاری کنند که سوزان شارپ بچه بزرگ کنه. شب در ساعتی که خیلی مشخص نیست جان و دینا به کلبهشون برمیگردن، چون از مهمونی برگشته بودن، دیر وقت بوده و میرن تو کلبه خانواده شارپ شماره 28. صبح روز بعد در 12 اپریل شیلا در کلبه خانواده سیبالت بیدار میشه و تصمیم میگیره که به خونه خودشون برگرده. ساعت 9 صبح پاشو تو کلبه خودشون میذاره و با وحشت واقعی روبرو میشه. قتل عام جلوی چشمهای شیلا بوده. 3 جسد توی اتاق نشیمنشون افتاده بوده، با نخ جراحی و کابل‌های برق بسته شده بودند. اطرافشون هم یک چکش و یک چاقو با سر خمیده افتاده بود. خون همه جا رو فرا گرفته بود و شیلا انقدر شوکه شده بود که نمیتونست تشخیص بده که جسدها متعلق به چه کسانی هستند و اونها هم سریعاً به نیروهای پلیس تماس میگیرند. در عین حال که پلیس داشته به محل میرسیده، خانواده سیبالت پسر بزرگترشون یعنی جیمی رو به کلبه شماره 28 میفرستند تا یه سرگوش یاب بده. این کارم به نوبه خودش خیلی عجیب بوده، چون تا جایی که ما میدونیم نباید تو صحنه جرم دخل و تصرف کرد.
جیمی اصلا نمیخواسته داخل خونه بشه، نه به خاطر اینکه نمیخواسته دخل و تصرف کنه، برای اینکه میترسیده که هنوز قاتل یا قاتلین داخل کلبه باشند. برای همین فقط پنجره رو از بیرون باز میکنه و داخل کلبه رو نگاه میکنه. از توی پنجره یک چیزی میبینه که باور نکردنیه. از توی پنجره میبینه 3 بچه کوچیکی که اون شب توی خونه خواب بودند. هر 3 هنوز خواب هستند، یعنی ریک، گریگ و پسر همسایه‌شون جاستین سمارت. هر 3 خواب هستند و سالم هستند. یک بار دیگه میگم، گریگ 5 ساله، ریک 10 ساله و جاستین 12 ساله به یک طریقی نجات پیدا کرده بودند. پس اینجاست که جیمی سیبالد بلافاصله بچه ها رو از طریق پنجره بیدار میکنه و بهشون میگه که از خونه بیایید بیرون. بهشون کمک میکنه که از توی پنجره، از توی کلبه خارج بشن، چون اولا نمیخواسته که اگر قاتل یا قاتلین هنوز توی کلبه باشند برای بچه ها خطر ایجاد کنه، و از طرف دیگه نمیخواسته که بچه ها وقتی بیدار میشن به اون صحنه کشتار چشم باز کنن. هیچ کس نمیدونسته این اجساد متعلق به کی هستند و هیچ کس هم جرأت وارد شدن نداشته. پس شیلا همراه با خواهر برادر کوچیکترش و بچه ها منتظر رسیدن پلیس هستند و دان برادر سوزان هم به صحنه رسیده. پلیس به محل میرسه و اجساد رو شناسایی میکنه. متاسفانه اجساد متعلق بودند به سوزان مادر خانواده، جان پسر بزرگتر خانواده و دینا دوست جان. بازرسان شروع به بازسازی آنچه که در صحنه جرم اتفاق افتاده بود میکنند. اجساد به طور خشونت‌آمیزی با 2 چکش سلاخی شده بودند که از این 2 چکش فقط 1 چکش در محل جنایت پیدا میشه. پلیس ها بلافاصله قانع میشند که این جنایت یک جنایت احساسیه. با توجه به نوع ضربه هایی که وارد شده بود و برخورد فیزیکی که بین ضاربان و مقتولین صورت گرفته بود که برخورد فیزیکی بسیار نزدیکی بوده و استفاده از آلات قتلی مثل چکش یا چاقوی سرخمیده که جزو آلات سلشر یا آلات مجنون و جنون‌آمیز به حساب میان. بدن جان تعداد زیادی زخم‌های عمیق دفاعی داشت. مشخص بود که جان بیشترین درگیری رو با ضارب خودش داشته. بر اساس نحوه پاشش خون در اتاق نشیمن مشخص بود که هر 3 قتل در اتاق نشیمن اتفاق افتاده و نه در اتاق‌های دیگه خونه. سوزان در حالی که به پهلو در کنار مبل اتاق نشیمن دراز کشیده بود، از کمر به پایین برهنه بود و با لباس زیر خودش و چسب بسته شده بود. قفسه سینه اون چاقو خورده بود، گلوش به صورت افقی بریده شده بود و حنجره اون رو هم سوراخ کرده بودند. ستون فقراتش در اثر ضربات محکم چکش خورد شده بود و در کنار سرش اثری از یک ضربه محکمی که انگار با قنداق تفنگ بادی امریکایی زده بودند مشخص بود. گلوی جان هم بریده شده بود. دینا صدمات متعددی در ناحیه سرش داشت، اما مشخص بود که بر اثر خفگی کشته شده. زمانی که پزشکی قانونی اجساد رو کالبد شکافی کرد، متوجه شدند که سوزن و جان بابت ضربه محکم چکش در سرشون توی جمجمهشون از دنیا رفتند و دینا با دست خالی خفه شده. در اینکه این قتل‌ها کار دست یک نفر باشه بسیار شک داشتند کاراگاهان، چون در صحنه جرم آشفتگی بیش از حدی وجود داشت که همه اینها نمیتونست کار دست فقط یک نفر باشه. اما دقت کنید، توی این هرج و مرج هنوز 1 نفر کم بود، یه بچه کم بود. تینا که اون شب ساعت 9:30 شب از خونه همسایه به خونه خودشون برگشته بود، نه توی صحنه جرم بود نه با بچه‌های دیگه توی اتاق خوابیده بود. پس تینا کجا بود؟ بیوقفه در تمام جاده ها و جنگل ها رو به دنبال تینا میگردند. تیم جستجو تشکیل میدند. حتی جاده های مرزی رو میگشتند و در شهرستان های اطراف کدی، حتی در کوینسی دنبال تینا میگشتند. اما هیچ اثری از آثار تینا نبود. انقدر برای پیدا کردن تینا ناامید شده بودند که تیم پلیس آگهی‌های بسیار زیادی از عکس‌های تینا چاپ کرد، پوسترها رو همه جا می‌چسبوندند، در برنامه‌های تلویزیونی راجع به تینا صحبت می‌کردند، اما هیچ خبری از تینا نبود.
حتی بعد از یک مدت تیم FBI هم وارد عمل میشه تا تینا رو پیدا کنند. بعد از چسبوندن آگهی ها چندین تماس دریافت میکنند که میگفتند تینا رو در نقاط مختلف دیدند، اما این تماس ها راه به هیچ جا نمیبره. از طرفی کلبه های کدی همگی با فاصله خیلی کمی از هم ساخته شده بودند و اونجا یک شهرستان، یک دهکده کوچیک بود. این قضیه که در یکی از این کلبه ها یک قتل این چنینی اتفاق میفته و همسایه های کناری متوجه سر و صدا نمیشن خیلی وحشتناک بود. کل کدی در وحشت و ترس فرو رفته بود و افکار عمومی داغون شده بود بعد از این قتل. بعد از صحبت کردن با مردم محلی فقط این شایعه میپیچید که چند نفرشون یک ون سبز رنگ رو حدود ساعت 9 شب در خیابونهای کدی دیدند که تا قبل از اون همچین ونی توی دهکده نبوده. حتی برادر سوزان یعنی دان اون شب یک کاری داشته و از جلوی کلبه خواهرش رد شده بود و هیچ سر و صدایی نشنیده بود و متوجه هیچ چیز عجیبی نشده بود. همه اینها خیلی عجیب بوده. فقط یکی از همسایگان کلبه شماره 28 میگه که حدود ساعت 1:30 شب یک صدای جیغ یا یک صدای ناله خیلی خفیفی از جانب این کلبه شنیده، اما خب هیچ کس همچین صدایی رو جدی نمیگیره، مخصوصا توی دهکده‌ای مثل کدی که هیچ وقت هیچ اتفاقی نمیفته و حتی این همسایه توی خوابش هم نمیتونست این قضیه رو به یک قتل چندگانه ربط بده. اطلاعات خیلی کمی راجع به پرونده وجود داشت، شواهد هم کمتر بودند، مدرکی در دست کاراگاهان نبود و روز به روز اهالی روستا بیشتر میترسیدند. اینجا بود که کاراگاهان تصمیم میگیرند که حداقل مشخص کنند که هدف این قتل آیا تصادفی بوده و یا یک هدفی، یک انگیزه خاصی پشتش بوده. صحنه جنایت خیلی صحنه عجیبی بود. 3 نفر رو به قتل رسونده بودند، 3 نفر رو رها کرده بودند که بخوابند سر جاشون و 1 نفر رو ربوده بودند. اصلا معنی نداشت همچین چیزی. پس یک سوال مطرح میشه: آیا هدف قاتلین و ربایندگان دزدیدن تینای 12 ساله بوده؟ شاید واقعا انگیزه مهاجم‌ها فقط و فقط دزدیدن این دختر 12 ساله بوده، ولی وقتی داخل کلبه شماره 28 شدند با خانواده اون درگیر شدند و این قتل‌ها اتفاق افتاده. مثل تمام پرونده های جنایی، اول از همه کاراگاهان به همسر سابق سوزان یعنی جیمز شارپ مشکوک میشن. سوزان از جیمز بابت رفتار خشونت‌آمیزش جدا شده بود و حتی بعد از جدایی به یک مکان انقدر دور از جایی که جیمز زندگی می‌کرد نقل مکان کرده بود. شیلا دختر خانواده در بازجویی‌ها این قضیه رو مطرح کرد که وقتی که کوچیک‌تر بوده پدرشون یعنی جیمز از اون سوء استفاده جنسی می‌کرده. این قضیه جیمز شارپ رو بیش از پیش در چشم کاراگاهان مظنون جلوه میداد. خانواده شارپ به کاراگاهان گفتند که تینا دختر مورد علاقه جیمز هم بوده. این میشه که کاراگاهان بلافاصله جیمز شارپ رو ردیابی میکنند و شب و روز اون رو زیر نظر میگیرند تا ببینن آیا ممکنه که یه جایی با تینا گیرش بندازند یا با تینا تردد کنه. روزها و روزها میگذشت اما هیچ خبری از تینا نبود. پس مقامات تصمیم میگیرند که مستقیما با جیمز شارپ مصاحبه کنند. بعد از مصاحبه با جیمز شارپ مثل اینکه جیمز یک دلیل محکمه پسند و محکم داشته برای اینکه اون شب در کدی نبوده. این دلیل توی پروندهش هم ذکر نشده و مشخص نیست که دلیل محکمه پسند چی میتونه باشه، ولی هر دلیلی که بوده جیمز رو بلافاصله تبرئه میکنه. پس پلیس ها سعی میکنند که زندگی خصوصی سوزان رو بیشتر کنکاش کنند تا شاید نکته تاریکی پیدا کنند یا آدم جالبی، آدم خاصی. اما هیچ چیز تاریکی در زندگی سوزان وجود نداشته. شایعاتی توی کدی میگشته که میگفتند شاید سوزان درگیر یک باند مواد مخدر و فحشا شده باشه. یعنی به علت فقر با این باندها همکاری کرده باشه و اونها هم این خانواده رو به قتل رسونده باشند. اما این شایعات کاملا بی اساس بوده. هیچ ردی از مواد مخدر داخل کلبه پیدا نمی کنند. پس کاراگاهان به نقطه مرکزی این قتل‌ها برمیگردند: ناپدیدی تینا شارپ 12 ساله.
شروع میکنند راجع به خود تینا تحقیق کردن با معلمانش، دوستاش، آشناهاش و هر کسی که تینا رو میشناخت. و اتفاقاً توی این مصاحبه ها متوجه میشن که یک فردی وجود داره که نسبت به تینا رفتار عجیب و خاصی داشته. فردی به نام جو لیپسی که در اون زمان معلم مدرسه تینا بود و وسواس فکری خاصی به تینا داشت. در حدی که عکس تینا رو روی میز محل کارش نگه می داشت و وقتی کاراگاهان خونه جو رو بازرسی کردند متوجه شدند که یک نسخه دیگه از عکس تینا رو در خونش هم نگهداری میکنه. در مورد جو شک‌ها داشت روز به روز قوی تر می شد. بعد از بررسی خونه جو دیگه شکی نمیمونه که اون بوده که تینا رو دزدیده و بعد از اینکه چند نفر از محلیای کدی میگن که اون شب این آدم رو توی بار محلی دیدند که داشته مشروب میخورده، بیش از بیش پلیس ها به این آدم مشکوک میشند و در سوابقش جستجو میکنند و متوجه میشند که جو لیپسی سابقه کودک آزاری داره و من نمیدونم یک آدمی که سابقه اذیت و آزار و کودک آزاری داره چطور معلم مدرسه ابتداییه. بلافاصله جو رو بعد از این کشفشون دستگیر میکنند، اما جو هم یک دلیل محکمه پسند داشته که نمیتونسته اون شب در کلبه شماره 28 باشه که این دلیل محکمه پسند هم هیچ مشخص نیست. کلا این پرونده‌ای که خیلی چیزها درش مشخص و شفاف نیست. حالا بهش میرسیم جلوتر. بعد از تبرئه شدن آقای معلم تصمیم میگیرند که کلا فرضیاتشون رو عوض کنند و یک داستان جدید بچینند. شاید دزدیدن تینا فقط برای حواس پرتی بوده، چون مشخص بوده از صحنه جرم که قاتل یا قاتلین شناخت خوبی از خانواده شارپ داشتند، عادتهاشون رو میشناختند. شاید تینا رو دزدیدن تا کاراگاهان رو گمراه کنند و هدفشون چیز دیگه‌ای بوده. پس بالاخره کاراگاهان تصمیم میگیرند با 3 پسر بچه‌ای که اون شب در صحنه جرم خوابیده بودند و سالم از این قضیه بیرون اومدن مصاحبه کنند. شاید چیزی دیدن، شاید چیزی شنیدن، علنا شاهد عینی بودند. 2 تا پسر کوچیکتر که برادر هم بودند یعنی گریگ و ریک میگند که کل طول شب رو خوابیدند و هیچ صدایی هم نشنیدند. یعنی این من میخوابند. خوابشون سنگینه. منم واقعا توپ در کنی از خواب بیدار نمیشم. که این به نوبه خودش به هر حال خیلی عجیب بوده، چون در اتاق بغلی از جایی که بچه ها میخوابیدند داشته یک قتل عام سگانه اتفاق میافتاده و اینها هیچ صدایی نشنیده بودند، حتی یک صدای جیغ هم نشنیده بودند. اما پسر همسایه یعنی جاستین اسمارت که اون شب پیش بچه ها خوابیده بوده و یکم از اون 2 تای دیگه بزرگتر بوده، یعنی 12 سالش بوده، به کاراگاهان میگه که اون همون شب خواب بوده اما جزئیات قتل رو در خواب دیده. یعنی یه جورایی میگه یه چیزایی دیده، یه صحنه‌هایی از درگیری دیده ولی توی خواب و بیداری، که حرفاش خیلی معنی خاصی نداشتن. پس کلانتر به این نتیجه میرسه که برای اینکه این بچه بتونه به یاد بیاره چه چیزی رو اون شب دیده در خواب و بیداری، باید یک بار دیگه جاستین رو در همون موقعیت قرار بدن. پس این بچه رو هیپنوتیزم میکنن تا اگر چیزی به خاطر داره به اونها بگه. جاستین که حالا هیپنوتیزم شده داره رویایی رو که اون شب دیده برای کاراگاهان تعریف میکنه که رویای بسیار عجیبیه. جاستین میگه رویایی که در خواب و بیداری دیده توی یک کشتی بوده، کشتی به نام لاف بود که اون زمان در سریال مورد علاقش دیده بوده. 2 تا مرد میان رو عرشه کشتی و به جان و سوزن چاقو میزنن و بعد از این که دینا رو خفه میکنند اون اجساد رو به آب میندازند، بعد تینا رو میگیرند، یعنی یه جورایی میدزدنش، یه دونه قایق بادی نجات بر میدارند و هر 3 با اون قایق فرار میکنند. رویای خیلی عجیب و غریبی بوده، اما نقاط اشتراک زیادی داشته با چیزی که اون شب در صحنه قتل اتفاق افتاده بوده. پس برای کاراگاهان این رویا قابل استناد میشه. حتی جاستین در توصیفات خوابش از یک چکش هم نام میبره، یعنی توی خواب چکش رو هم دیده بود. در حین هیپنوتیزم 2 مرد رو توصیف هم میکنه. میگه یکی از 2 مرد موهای بلند داشت و اون یکی موهای کوتاه داشت و جزئیات صورتشون رو هم برای کاراگاهان شرح میده.
همون لحظه در پزشکی قانونی بدون هیچ مهارت نقاشی این دو تصویر از مظنونین کشیده میشه که خب خودش هم جای تعجب داره. هرگز توضیح داده نشد که چرا با دسترسی هنرمندان برجسته پزشکی قانونی در وزارت دادگستری چرا یه همچین طرح آماتوری از چهره مظنونین کشیده شده و توی مطبوعات چاپ شده و حتی سعی نکردند که یک بار دیگه این چهره ها رو بهتر بازسازی کنند. به هر حال این تنها طرحیه که از چهره مظنونین کشیده میشه. این دو نفر رو در اواخر دهه 20 تا اوایل دهه 30 سالگی توصیف میکنه. مردی که موهای بلوند تیره داره، حدود 1.88 تا 1.80 قدشه که قد بلندتری داره. مرد دیگه موهای کوتاه چرب مشکی داره با قد حدود 168 یا 178 که قد کوتاهتری داره و هر دو یک عینک آفتابی با فریم طلایی استفاده میکنند که توی عکس کاملا مشخصه. کاراگاهان متوجه میشند که یکی از این دو مرد به طرز عجیبی به پدرخوانده جاستین شباهت داره. آقای مارتین اسمارت، پدرخوانده جاستین که با مادر جاستین یعنی مرلین در کلبه بغلی خانواده شارپ یعنی کلبه شماره 26 زندگی میکرد. همه میگفتند که مارتین رفتار عجیب و غریبی داشته و اکثر مواقع با همسایه ها درگیر بوده و پسر بزرگتر خانواده شارپ یعنی جان رو که به قتل هم رسیده بوده اکثر اوقات مسخره میکرده و بهش توهین میکرده. مارتین کهنه سرباز جنگ ویتنام بوده و از اختلالات پس از جنگ، پس از حادثه جنگی، از اختلالات روانی رنج می برده. همگی اون رو مرد خشن و متکبری می دونستند که هیچ وقت نمی تونستند حرکت بعدی اون رو پیش بینی کنند. خیلی آدم انفجاری بوده. می گفتند که اون با همسرش یعنی مارلین و پسرخونده‌اش یعنی جاستین رفتار بسیار بدی داره و حتی یک بار سعی کرده بوده با ماشین این دو نفر رو زیر بگیره. حتی اون رو به مؤسسه درمان سلامت و روان فرستاده بودند تا بهش کمک کنند. در این مؤسسه مارتین با یک آقای دیگه آشنا میشه به نام جان بوبیدی که به اختصار بو صداش میزدند. این دو با هم دوستی عمیقی شکل میدند. در حدی بوده این دوستی که زمانی که مارتین ترخیص میشه آقای بو رو با خودش به کدی میاره تا توی خونه اونها بمونه و تا زمانی که یک خونه برای خودش پیدا کنه روی کاناپه کلبه اونها بخوابه. این آقای بو خیلی آدم موجهی نبوده و سالهای زیادی از زندگیش رو در زندان گذرونده بوده. سابقه دار بوده. اون رو به دلیل جرمهایی مثل سرقت مسلحانه، خشونت و آزار اکثراً به زندان مینداختند. کاراگاهان با مرلین یعنی همسایه بغلی و مادر جاستین صحبت میکنند و اون در طی مصاحبه میگه که صبح روزی که این جنایت اتفاق افتاد آقای بو با سوزان داشته صحبت میکرده و ازش درخواست میکنه که با هم به یک دیت برن، یعنی با هم بیرون برن. از سوزان خوشش میومده اما سوزان میگه به هیچ عنوان علاقه ای نداره که با این آقا قرار عاشقانه بذاره. مارلین در ادامه میگه که عصر همون روز همراه این دو نفر یعنی همسرش مارتین و آقای بو به بار محلی رفته بوده تا یکم با هم مشروب بخورند و زمانی که داشتند مست میکردند آقای مارتین برمیگرده به دو نفر دیگه میگه امشب حالا هوای کشتن کسی رو دارم. مارلین میگه که همون شب حدود ساعت 2 صبح وقتی که این دو نفر به خونه برگشتند اون رو از خواب بیدار کردند چون سر و صدا داشتن میکردند و وقتی مارلین نگاه میکنه که دارن چی کار میکنند میبینه که مارتین و بو کنار اجاق وایستادند و دارن یک سری اشیا رو توی آتیش میسوزونند. پس این فرضیه برای کاراگاهان تقویت میشه که ممکنه آقای بو و مارتین سوزان رو به این دلیل کشته بودند که به پیشنهاد بو برای بیرون رفتن جواب رد داده. پس کاراگاهان بلافاصله دو مرد رو احضار میکنند. دو کاراگاه کارکشته اون روز در دپارتمان عدالت حضور داشتند و چیزی که بو برای این دو نفر تعریف میکنه بلافاصله دروغ تشخیص داده میشه. بو تعریف میکنه که در یکی از سرقت هایی که انجام میداده، خب ماشاءالله زیادم سرقت میکرده، آدم موجهی نبوده، قبلا گفتم، در طی یکی از این سرقت هاش پلیس ها به یک عضو حساس شلیک میکنند و بو از کار افتاده میشه.
یعنی دیگه مرد نبوده. یه چیزی توی این مایه ها برای کاراگاه تعریف میکنه که اصلاً به قضیه هم ربطی نداشته و کاراگاهان فکر میکنن شاید داره همچین چیزی تعریف میکنه بهش مشکوک نشیم که میخواسته با سوزان قرار عاشقانه بذاره، وگرنه از کار افتادگی بو چه ربطی به مسئله قتل داره من نمیفهمم. و خلاصه میگه که هیچ علاقه‌ای به سوزان نداشته و اون شب تا دیر وقت با مارتین تو بار محلی داشتن مشروب میخوردن. مارتین هم یه حرف عجیب غریب دیگه میزنه به نوبه خودش، میگه که جاستین میتونسته بدون اینکه حضور داشته باشه توی صحنه جرم حضور داشته باشه. چی شد؟ بدون اینکه خودش متوجه شده باشه تو صحنه جرم حضور داشته. یه جورایی تمسخر میکنه که پلیس ها اینقدر به رویای جاستین استناد کردند و دنبال این دو نفر اومدن، چون اگر یادتون باشه جاستین پسرخونده مارتینه که خیلی هم آزارش میده. و بعد مارتین یک حرف خیلی مشکوک دیگه هم میزنه، میگه که راستی یکی از چکش‌های من رو از خونمون دزدیدن تو شب حادثه. یعنی علنا میدونسته که چکش هم توی صحنه جرم بوده و سریعا یه جورایی خودش رو سفید میکنه، میگه که چکش مال اون بوده اما اون شب از خونش به سرقت رفته. بعد یه اتفاق خیلی عجیب میفته توی این پرونده. پلیس ها این دو نفر رو آزاد میکنند میرن. اصلا من نمیفهمم چرا باید این کار انجام بدند. یک کارشکنی بزرگه این پرونده، همه جا هم راجبش صحبت میشه الان. یعنی پلیس ها دو نفر که مظنون اصلی پرونده هستند رو آزاد میکنن میرن. دیگه هم از اون روز به بعد هیچ وقت باهاشون مصاحبه ای انجام نمیشه و اون دو نفر هم فرار میکنن به نوادا، یعنی بلافاصله از کدی اسباب کشی میکنن. در موردش تئوری های زیادی وجود داره که چرا این دو مرد که مظنون اصلی پرونده بودند رو آزاد کردند که برند. اولیش اینه که پلیس ها رشوه گرفته بودند که امکان نداره، چون اونها اونقدر پول نداشتند که بخوان به پلیس ها رشوه بدند. دلیل دوم اینه که میگند مارتین از اونجایی که کدی یک روستای کوچیکه که همه همدیگر رو میشناختند، با کلانتر اونجا خیلی دوست بوده و دوستای جونجونی بودند و برای همین پروندهشون رو بسته. از اون طرف مارتین پدرخونده جاستین بوده و جاستین از اون روز به بعد دیگه هیچ حرفی بر علیه اون نمیزنه، چون به شدت ازش میترسیده. اگر شاهدی نداشته باشند نمیتونستند این مردها رو بیش از یک زمان مقرر نگه دارند. نظریه دیگه هم وجود داشت که میگفتند که این آقای بو خبرچین پلیس بوده و در همون برهه زمانی داشته روی یک پروژه دیگه کار میکرده که از این قتل‌های پیش پا افتاده کدی خیلی مهمتر بودند. در واقع با جنایات سازماندهی شده منطقه شیکاگو در تماس بوده و داشته اطلاعات برای پلیس از اونجا جمع آوری میکرده. برای همین نمیخواستن دستگیرش کنن. یعنی یه جورایی برو در برنامه حفاظت از شاهدین گذاشته بودند. خلاصه بگم تحقیقات در اون زمان به علت بیکفایتی به طرز عجیبی مخدومه شدند و متوقف شدند و دیگه هیچ کس دنبال قاتل یا قاتلین سوزان، جان و دینا نگشت. یعنی مقامات حتی دیگه دنبال چکش گم شده از صحنه قتل هم نمیگشتند، چون یه چکش و یک چاقو فقط پیدا کرده بودند و چکش دومی معلوم نبود که کجا بوده. 3 سال تمام میگذره و هیچ کس هیچ کاری برای این پرونده نمیکرده. پرونده علنا پرونده حل نشده بوده تا اینکه در سال 1984 آقایی که در تپه های اطراف کدی خارج از کدی یک جایی به نام کمپ 18 داشته پیاده روی میکرده، یک استخون پیدا میکنه، بهتر بگم یک جمجمه پیدا میکنه، استخون سر، و براش خیلی عجیب بوده که این استخون اینجا چی کار میکنه. از اونجایی که استخون رو در دل طبیعت پیدا کرده بوده، یک جای دور افتاده، فکر میکنه که ممکنه استخون سر یک امریکایی بومی باشه، یک سرخ پوست، ولی به هر حال به مقامات تماس میگیره، به اونجا میرن، نمونه برداری میکنند و متوجه میشن که استخون سر متعلق به تینا شارپ 12 سال است. تینا شارپی که هرگز موفق نشدند پیداش کنند. تینا شارپی که از صحنه قتل دزدیده شده بود. همزمان با آزمایش‌های پزشکی قانونی، اداره پلیس یک تماس ناشناس دریافت میکنه از یک آقایی که پشت تلفن میگفت استخون سری که پیدا کردید متعلق به تینا شارپه
و مشخص نشد این تماس از جانب چه کسی بوده. متاسفانه به علت اینکه جمجمه در طبیعت رها شده بود و به شدت تجزیه شده بود و فرسوده شده بود، تعیین علت مرگ و تخمین اون برای پزشکی قانونی غیر ممکن بود و ما هیچ وقت نمیفهمیم که تینا شارپ کوچولو چجوری از دنیا رفت. اما مردم محلی معتقد بودند فردی که به اداره پلیس تلفن زده تا بگه جمجمه متعلق به تیناست همون فردیه که در قتل‌ها دست داشته و حتی بعضی ها میگفتند کسی که اون جمجمه رو پیدا کرده در حال پیاده روی هم در قتل‌ها دست داشته. این نمیتونست اتفاقی باشه که دقیقاً 3 سال روند بعد از ناپدید شدن تینا شارپ استخون سرش پیدا میشه. خوشبختانه یا متاسفانه تماس ناشناس با اداره پلیس ضبط شده بود، اما همچنان به علت بیکفایتی نیروهای پلیس این صدای ضبط شده گم شده بود. اصلا باورتون میشه گم کرده بودن صدا رو. اگر اون صدا رو تجزیه و تحلیل می‌کردند میتونستند 100% تماس گیرنده رو پیدا کنند، اما متاسفانه اون نوار گم شده بود. آقای بو در سال 1988 فوت میکنه و کمی بعدتر در سال 2000 آقای مارتین از دنیا میره. اینطوری بود که به نظر میرسید که عدالت هرگز اجرا نمیشه. در سال 2004 کلبه شماره 28، کلبه‌ای که قتل شارپ ها درش اتفاق افتاد رو تخریب میکنند و بعد از اون بچه ها 30 سال میگذره باورتون میشه که هیچ کاری برای این پرونده نکردند. در سال 2010 بالاخره یک کارآگاه جدید با دستیارانش یک بار دیگه پرونده کلبه شماره 28 رو باز میکنند. یعنی اگر منم بودم این کارو میکردم، انقدر این پرونده من رو کنجکاو میکنه. تمام شواهد و مدارک رو مرور میکنند و تمام عناصری که در پرونده در طی این سالها اضافه شده. با روانشناس مارتین، یادتونه مارتین به مؤسسه روان درمانی میرفت تا با یکی از دکترای اونجا صحبت کنه. با روانشناس مارتین تماس میگیرند و ازش میخواند که برای یک بازجویی به مرکز اونها بره. روانشناس مارتین وقتی به اتاق بازجویی میرسه خیلی راحت بعد از 30 سال به پلیس ها میگه بله مارتین پیش من به قتل ها اعتراف کرده بود. باورم نمیشه. روانشناس مارتین میگه مارتین در مورد قتل تینا و سوزان به من اعتراف کرده بود و اصرار کرده بود که من با پسرا کاری نداشتم. حالا من نمیدونم، شاید بو با پسرا کاری داشته. روانشناسش حتی میگه بهش گفته بوده تینا رو فقط به این دلیل که شاهد همه چیز بوده کشته، چون نمیخواسته که تینا بعد از آزادی شناساییش کنه. روان درمانگر گفته بود که با پلیس ها پیش از این مصاحبه کرده بود و بهشون گفته بود که مارتین بهش اعتراف کرده. از این آقای دکتر یک فیلم ضبط شده بود که درش راجع به اعترافات مارتین در جلسه تراپیش صحبت کرده بود، اما این فیلم رو هیچ وقت در اداره پلیس در نظر نگرفته بودند. باورتون میشه؟ یعنی علنا جواب جلوی چشمشون بوده. اسمش رو نمیشه گذاشت سهل انگاری، اسمش رو میشه گذاشت پوشیدن گناه 2 نفر. یعنی علنا اداره پلیس روی کارهای آقای بو و آقای مارتین سرپوش گذاشته. در حین تحقیقات سال 2010 یک چیز دیگه هم پیدا میکنند. در ته یکی از جعبه هایی که شواهد و آرشیو این پرونده نگهداری میشد یک نوار کاست پیدا میکنند که صدای اون تماس گیرنده ناشناس روش ضبط شده بود و اداره پلیس اصرار میکرد که ندارند همچین چیزی، گمش کردند. صدای فرد ناشناس نمیدونیم کجاست. پلیس ها همچنان احتیاج به یک مدرک معتبر داشتند و حدس بزنید یک نامه دستنویس از آقای مارتین سمارت پیدا می کنند به تاریخ فقط 16 روز بعد از قتل که به همسرش مرلین فرستاده بود. در نامه جملات شوکه کننده ای نوشته بود که براتون می خونم. نوشته بود عشق من، مارلین، من بهای عشق تو را پرداختم و آن را با 4 زندگی خریدم. این علنا یک اعتراف کتبی بود. آن را با زندگی 4 نفر خریدم. 4 قتل.
پس بلافاصله این نامه رو به دادگستری میفرستند و اونجا نامه به پزشکی قانونی منتقل میشه تا ازش نمونه برداری بشه. از تمبر پشت نامه DNA برداری میکنند و این نمونه 100% متعلق به آقای مارتین بوده. یعنی مارتین با دست خودش فقط 16 روز بعد از قتل‌ها اعتراف نوشته بوده برای عشقش و پلیس ها هیچ وقت این نامه رو نکردند. کیس بسیار عجیبیه. شواهد وجود داره، مدارک وجود داره، اما به وضوح و به عمد همه چیز پنهان شده و پلیس ها روی این قتل ها سرپوش گذاشتند. در 24 مارس سال 2016 یک مردی، یک آقایی که داشت از فلزیاب استفاده می‌کرد، در اطراف دریاچه‌ای در کدی در مجاورت خط ساحلی یک جسم فلزی پیدا میکنه. این آقا یک چکش پیدا میکنه. چکشی که از حاشیه دریاچه کدی پیدا میکنه رو در نظر نمیگیره و اون رو دوباره به دریاچه میندازه، چون فکر میکنه که یک جسم به درد نخوره. بعد از یک مدتی به طور تصادفی به سایتی برخورد میکنه که راجع به قتل‌های کدی درش نوشته بوده و بلافاصله یاد چکش میفته، هول میشه، با پلیس تماس میگیره و پلیس به اون نقطه از خط دریاچه میره. میگردند، چکش رو پیدا میکنند. چکش به طرز عجیبی شباهت زیادی به یکی از دو چکشی که در صحنه قتل پیدا کرده بودند داره، اما هرگز از این چکش نمونه برداری نمیشه. برای پیدا کردن نمونه قاتل یا مقتولین هیچ نمونه برداری نمیشه. اما شیلا تمام زندگیش رو با این سوال که چه اتفاقی برای خانوادش افتاده بود گذرونده بود و بالاخره با تحقیقات، نیمچه تحقیقاتی که در سال 2010 اتفاق افتاد، یکم به حقیقت خودش نزدیکتر شد. حداقل قسمتی از حقیقت پنهان شده براش هویدا شد. شاید الان احساس بهتری داره. خیلی عجیبه میدونم، اما الان بعد از 40 سال همچنان تحقیقات راجع به این پرونده ادامه داره. کاراگاه پلیس آقای مایک لی امبرگ روی پرونده قتل‌های کلبه شماره 28 در حال تحقیق کردنه. امیدوارم یک روز اخبار جامع‌تر و کاملتری راجع به این پرونده حل شده و حل نشده در عین حال پیدا کنیم. این تمام اطلاعاتی بود که راجع به قتل‌های کدی یا کاتیج شماره 28 پیدا کردم. برای من که خیلی مرموز و عجیب بود، هرچی پرونده میرفت جلوتر سیر نمی‌شدم، اطلاعات بیشتری می‌خواستم. امیدوارم که شما هم خوشتون اومده باشه. به نظر شما قاتل چه کسی بوده؟ آیا واقعاً آقای بو و آقای مارتین این کار رو انجام داده بودند یا زیر سر ناپدری بچه‌ها بوده یا معلم دیوونه تینا؟ خیلی افراد دیگه میتونستن توی این قضیه دست داشته باشن. حتی ممکنه دان، برادر سوزان، این کار رو انجام داده باشه. چرا که نه؟ مشخص نیست. به هر حال مرسی که یک بار دیگه زمانتون رو با من گذروندید، ویدیو رو نگاه کردید. ازتون میخوام که لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فشار بدید، لایک بذارید، کامنت بگذارید. برای کسایی که به این ژانر علاقه دارند کانال رو بفرستید، شیر کنید. امیدوارم چایتون هم با من خورده باشید. خیلی خیلی الی که اینجا نشسته شما رو دوست داره، توی قلب من هستید. خیلی دوستتون دارم. بای.